خب 125 کیلوگرم در میان شور و اشتیاق علاقمندان به کشتی بعد از کشتی جانانه کامران قاسم‌پور و امیر حسین فیروزپور، حالا امیر حسین زاره قهرمان جهان دارنده مدال برنز المپیک در همون ابتدای کار امیر رضا معصومی جانانه یه زیر سر رو گرفت، موفق میشه که پای زاره را از تشک خارج کنه. با جسارت اومده روی تشک امیر رضا معصومی، اصلا اجازه نداد ما معرفی کنیم کشتیگیران رو. در همون ابتدای کار یه زیر سر رو گرفت، موفق شد زاره را از تشک خارج کنه و موفق بشه که یک امتیاز رو به دست بیاره. امیر رضا معصومی با باند قرمز کشتی میگیره در مقابل امیر حسین زاره. حساب کار حالا 1-0. زاره در رقابت‌های المپیک مدال برنز گرفت، در نروژ قهرمان جهان شد، به سلطه و حکومت پتر شویلی و تعقل پایان داد و حالا در مقابل یک جوان تازه مدعی، امیر رضا معصومی، فرزند شایسته فردین معصومی قرار گرفته. هرچه تعداد مدعیان در اوزان مختلف بیشتر باشه به نفع کشتی ما هست، مخصوصا در سنگین وزن. امیر رضا معصومی از این جوانان هست، قهرمان نوجوانان جهان در جام تختی اول شد، ساعتی پیش عبدالله محبی رو شکست داد و حالا در مقابل یک قهرمان بزرگ امیر حسین زاره صاحب ثبت در دنیای کشتی قرار گرفته و تا به اینجای کار 1-0 پیش هست. هر دو کشتیگیر جوان، قد و قامت مناسب، جسور، کشتی بلد و مسابقات داغ انتخابی تیم ملی. داور وسط آقای جلیلیان هست، در همون ابتدای کار یه زیر سر رو گرفت و زاره را از تشک خارج کرد. ببینیم که زاره چه کار خواهد کرد. دستان زاره هنرمندانه کار میکنه، یک کشتیگیر در کلاس جهانی است و امیر رضا معصومی هم در کلاس درس پدر خودش فردین معصومی، درس کشتی و مشق کشتی رو به خوبی یاد گرفته. رو دروی هم کار دنبال میکنن، دو کشتیگیر همچنان رو سر و گردن. جالب، کوچ امیر حسین زاره آقای عادل بالی تبار نشسته که مربی کشتی فرنگی است، متو از اونجا که آمولی هستن با آقای عادل بالی تبار راحت تر بوده که آقای بالی تبار هست. رو دروی هم کار دنبال میکنن، دو کشتیگیر معصومی که امروز ساعتی پیش عبدالله محبی رو شکست داد، حالا پر رویه و با جسارت بیشتری در مقابل قهرمان جهان قرار گرفته. اختیار 30 ثانیه میدن به امیر رضا معصومی، در این فرصت او باید موفق به کسب امتیاز بشه. ببینیم که چه کار خواهد کرد در مقابل امیر حسین زاره. سعی در زیر کتفای حریف بزن امیر حسین زاره، رو در روی هم کارو دنبال میکنن، دو کشتیگیر آمولی های حاضر در سالن زاره رو تشویق میکنن. بعد تماشاگرانی که از گیلان اومدن امیررضا معصومی رو، مسابقات حساس انتخابی تیم ملی در روزی تعطیل و این همه مشتاق علاقمند اومدن به سالن 12000 نفری میشه برای زیر. حالا زیر سر رو زاره میگیره، اینجا موفق شد پای حریف رو از کشک خارج کنه، یه زیر سر رو خوب گرفت و داور وسط یک امتیاز داد، منتها دو امتیاز تایید شد. حالا حساب کار 2-1 هست، حساب کار 2-1 در کمتر از 30 ثانیه به پایان کار. بله، اون اخطار 30 ثانیه قبلش تموم شده بود، یعنی یک امتیاز به زاره دادن، بعدش زاره موفق شد یه زیر بگیره، پای حریف را تشک خارج کنه و اینجا هم باز هم موفق شد پای حریف را تشک خارج کنه. حساب کار 3-1، حساب کار 3-1. حالا برمیگرده به کشتی امیر حسین زاره، حالا برمیگرده به کشتی. اخطار 30 ثانیه تموم شد، یک امتیاز گرفت، بعد زیرگیر کرد، یک امتیاز دیگه گرفت و حالا با اخطار میدن اون خدمتتون عرض کنم، پای حریف را خارج کرد، اخطار پوان دادن، دو امتیاز. حساب کار میشه 4-1، حساب کار 4-1. مرتب کلینیکای داوری برگزار میشه. کشتی رشته ای که مخصوصا قوانین داوریش تو جزئیات خیلی عوض میشه و داوران مرتب در کلاس داوری شرکت میکنن، با آخرین تغییرات در قوانین داوری با آشنا باشن. قضاوت بی‌نقص بوده، یک کادر جوان در عین حال مجرب از داوران خوب کشتی کشور. با توجه به حساسیت‌های کار آماده شدن بیان این رقابت‌ها رو قضاوت کنن. آقای بالی تبار که مربی کشتی فرنگی است، متعاملی است، همشهری امیر حسین، او رو هدایت می‌کنه. بعد از این کشتی هم گوینده سالن اعلام می‌کنه، کشتی حساس حسن یزدانی و علیرضا کریمی. تماشاگران منتظر حضور حسن یزدانی بر روی تشک هستن. بریم به سراغ این دیدار، ادامه این کشتی. 4-1
امیر حسین زارعی یه زیر سر روی دیگه، شگرد خودش زیر خوبی گرفت در سر رو تا پای خودش رو پس کشید. امیر رضا معصوم پای خودش رو پس کشید و اجازه کار رو نداد این بار زیرهای سر روی خوبی میگیره و زوایای کشتی رو خوب میشناسه امیر حسین زارعی. حالا در عنفوان جوانی هم جهانی رو تجربه کرده، قهرمان جهان شده، هم رقابت‌های المپیک مدال گرفته و اینجا باز هم موفق میشه که نهایتاً خاک کنه و دو امتیاز دیگر رو به دست بیاره. امیر حسین زاره 6-1 در مقابل چشمان تیزبین پژمان و درستکار و احسان امینی. حالا 6-1 از امیررضا معصومی پیش هست در همون ثانیه‌های ابتدایی که امتیاز از دست داد، منتها برگشت به کشتی و عیار کشتی خودش رو نمایش داد. سعی داره به زیر کتفای حریف بزنه، حالا با این تاکتیک زدن به زیر کتفا و استفاده از قدرت بدنی و راندن حریف به تشک، سعی داشت مایه تندر رو یه لحظه نشون بده معصومی، منتها امیر حسین زارا خاک کرد و دو امتیاز دیگر رو به دست میاره. 8-1 یه مقداری خسته شده امیررضا معصومی، جوان خوب کشتی ما جا داره برای اینکه هنوز بهتر از اینها بشه. او در مقابل قهرمان جهان، کسی که دارنده مدال برنز المپیک هست، صاحب سبک هست در کشتی دنیا قرار گرفته و حالا در این مسابقات بزرگ رقابت‌های انتخابی تیم ملی مشارکت کرده، در مقابل امیر حسین زاده تا به اینجای کار 8-1 عقب هست. بعد از این کشتی هم حسن یزدانی در مقابل علیرضا کریمی قرار خواهد گرفت. گل کشتی ها حضور حسن یزدانی به روی تشک در مقابل دیدگان علاقمندان به کشتی میتونه جذابیت مسابقات انتخابی رو بیش از پیش کنه. همه لحظه شماری کردن برای آغاز این مسابقات. بریم به سراغ کشتی در وقت دوم. در 1:55 به پایان کار در وقت دوم. عذرخواهی میکنم. 9-1 امیر حسین زاره پیش هست. رو در بیام کارو دنبال میکنند. حالا اختلاف امتیاز زیاد شده. 8 امتیاز. و کار برای امیر رضای جوان سخت و دشواره که بدون که امتیازات رو جبران کنه. سعی داره که حالا سر و گردن رو در اختیار بگیره. میشه برای زیر سر و گردن در اختیار مصر زاره هست. حالا بله، آقای امیررضا خادم، آقای حسن رنگرز، قهرمانان سابق جهان اومدن به سالن. یه لحظه پارو سعی داره که در لنگ درگیر کنه معصومی، منتها زاره اجازه کار رو نداد. همچنان به هم میپیچن که مشاهده میکنه 1:06 به پایین کار مونده و 9-1 فعلا زاره پیش هست. آقای امیررضا خادم، آقای حسن رنگرز گوینده سالو اعلام میکنه در این رویداد بزرگ ورزشی، در این روز حساس برای کشتی، قهرمانان بزرگ بیان، قهرمانان سابق و با حضور خودشون عیار مسابقات رو بیشتر کنن. دو دربیان کارو دنبال میکنم. 50 ثانیه به پایان کار. امیررضا معصومی تلاش کرد، زحمت کشید، منتها در مقابل یک قهرمان تمام عیار، یک قهرمان جهان، امیر حسین زاره تا به اینجای کار کاری از پیش نبرده. سعید رو سرگردان رو در اختیار بگیره، سعید رو در مایه فیتو سرگردان در اختیار بگیره، میدونه که چارش اگه بخواد برگرده به کشتی که خدمتتون عرض کنم که پونه بالا رو اشتباه کنه، یه لحظه کشتی رو رها کرد. امیر حسین زاره از همین فرصت هم استفاده کرد، خاک میکنه معصوم. سابقار 9-3، سابقار 9-3. باید ببینیم که در این لحظات پایانی چه اتفاقاتی خواهد افتاد. تا لحظاتی دیگر دیگ جوشان آزادی به حالت انفجار میرسه. حسن یزدانی به روی تشک میاد در مقابل یک قهرمان دوست داشتنی، علیرضا کریمی، هر دو با اخلاق، هر دو پهلوان و کشتی بزرگ امروز رو برگزار میکنه. افتخار داریم از طریق شبکه 3 مسابقه توجه کنیم. وقت کشتی تمام هست، تمام هست، هرچند که در این لحظات دو امتیاز دیگه گرفت داره، منتها دو امتیاز رو دادن 11 تا شد. سعی داشت که فنون بالا رو اشتباه کنه امیررضا معصومی، منتها دستش رو خونده بود امیر حسین زاره و موفق میشه در لحظات پایانی هم دو امتیاز دیگه به دست بیاره. 11-3 شکست بده و عضو تیم ملی در رقابت‌های قهرمانی جهان در صربستان بشه. رفت رفت.